همه حالم خوف نیست. چرا اوضاع اینطوری شد؟ کاش که با هم نگشتیم دا همون موقع که میخواستم برم تلویزیون. کاش آی مرجی ما رو قبول نمیکرده بجاش رفتیم از اینجا برای همیشه. کاش اصلا اون دا این افراد ما رو خورده بود. نه به سرحاله. تقصیر اون پوفیوزیه که ماها براشون ارزشی نداریم. تقصیر اوناییه که ویرانی رو بیشتر از آبادی دوست دارن. حتی دیگه نمیتونم نون بگیرم، چه برسه به نفت. اینقدر همه چی گرون شده. میخوای برات آب بگیرم؟ آبم نداریم دیگه. مگه چیه؟ مثلا پسر خواده کاش به جای اینکه اون همه رفتی نون بگیری نفت بگیری دلار رو سکه گرفته بودی. دلم برای امروزا تنگ شده. وقتی که عید میشد آی مرجی همون شکلات میداد. همه با هم بودیم.